چه تفاوتی بین احساس شرم و احساس گناه هست؟ سریال Presumed Innocent یک مرز باریکی بین این دوتا میکشه. توی قسمت 4 اونجایی که بین راستی و ری بگو مگو پیش میاد، این دوتا رفیق صمیمی ان. ری از این ناراحته که راستی در مورد رابطش با کارولین هیچی بهش نگفته و راستی هم اینجا شاکی میشه که میگه که تو چرا فکر میکنی من نسبت به کاری که کردم احساس مسئولیت نمی کنم، احساس گناه ندارم؟ اینجا ری یک دیالوگی میگه که احساس شرم در مورد کاریه که تو با خودت کردی، یک احساس خودمحوره، به خودت مربوط میشه، حس بدیه که تو نسبت به خودت داری. ولی احساس گناه مسئولیتیه که نسبت به دردی که به دیگران چشوندی در خودت احساس میکنی. میگه تو احساس شرم داری، آره، ولی احساس گناه نداری. این سریال انگار از ابتدا تا انتها یک عرصه‌ایه برای اینکه راستی رو از احساس شرم به احساس گناه برسونه. اتفاقا توی دادگاه ها برای گناهکار بودن همین لفظ گیلتی رو به کار میبرن و اینجا هم از همین لفظ استفاده میشه. این سریال از یک فضای حقوقی، از دادگاه برای امر اخلاقی استفاده کرده. قانون و اخلاق لزوما با هم همسون نیستن. اگه بخوام از سریال های دیگه یک نمونه بیارم، توی بتر کال سال مشکل کیم وکسلر هم همینه. اینکه میفهمه که خیلی کارها قانونی هستن ولی اخلاقی نیستن، یا برعکس بعضی از کارها اخلاقی هن ولی یک جاهای غیر قانونی به حساب میاد، مثل کمکی که میتونه یک دادستان به یک نفر بکنه وقتی یقین داره که اون بیگناهه. سریال انگار توی این 8 قسمت داره تلاش میکنه که از قوانین حقوقی استفاده بکنه تا یک نفر رو به یک قانون اخلاقی برسونه و اون همین تفاوت بین احساس شرم و احساس گناهه. توی بیانیه آخر راستی 2 جا گریه میکنه، یکی اولش و یکی آخر اون بیانیه، و هر 2 جا داره در مورد خانواده‌اش صحبت میکنه، احساس گناهی که نسبت به خانواده‌اش داره. میگه بعید این بچه‌ها دیگه من رو به عنوان یه بابای خوب بپذیرن، و یا من به شدت از احساس بدی که به همسرم باربارا دادم ناراحتم. ما از اول هم خیلی گمانمون به این سمت نمیره که راستی کارولین رو کشته باشه. اصلا دلیل محکمه پسندی هم خیلی تو دادگاه مطرح نمیشه و بیانیه آخر راستی هم به همین اشاره داره که کدوم یکی از این دلایل قانونی ان مدرک به حساب میان. اما انگار این دادگاه برای خیانت راستی برگزار شده. هیچ دلیل محکمه پسندی برای قتل نیست، اما همه شواهد بر اینن که راستی ضربه مهلکی به خانواده‌اش زده و بعد از تموم شدن دادگاه در قسمت آخر هست که خود راستی متوجه میشه چه آسیب بزرگی به خانواده وارد کرده، چیزی که دیگه غیر قابل جبرانه. به سینمازیز خوش اومد. چرا؟ همه چی داشت خیلی خوب پیش میرفت، بازی‌های قوی، درام پرتعلیق، یک داستان دادگاهی پرکشش، ولی این چه پایان بندی بود. I did not kill her. از همون اولی که سریال فرض بر بیگناهی یا بیگناه فرض شده Presumed Innocent منتشر شد، منتقدهای معتبر جهانی از تغییراتی که این سریال اقتباسی داره توی رمان ایجاد میکنه اظهار نگرانی کردن. من هم همون اول بعد از انتشار قسمت اول و دوم یک ویدیو منتشر کردم و این نقدها رو بررسی کردم و اون موقع این نقدها رو بیمورد میدیدم، چون گفته بودن که زیادی داره به شخصیت ها میپردازه، به روابط خصوصیشون، داره بار خانوادگی این درام رو بیشتر میکنه. ولی حالا که پایان بندی رو میبینم میگم که شاید اون نقدها خیلی هم بیمورد نبودن. اول بگم من از چی این سریال از همون اول خوشم اومد. یکی از اونها این بود که در واقع اتفاقا همین قضیه خانوادگی رو وارد یک درام دادگاهی کرده بود و این خیلی کمک میکرد، چون که کاراکتر اصلی به سبب یک خیانتی درگیر این موضوع شده و اصلا پاش به پرونده کشیده میشه، چون که به خونه مقتول رفت و آمد داشته و همین قضیه باعث میشه که اون دادگاه انگار یک در واقع عرصه‌ای باشه برای عذاب وجدان این کاراکتر، برای افتادن تشت رسواییش مقابل چشم همه.
از طرف دیگه انقدر بازی ها روونن، انقدر بازی ها قویان از همون ابتدا تا انتها که آدم متحیر میمونه. و یکی از جذابیت های این سریال که حتما ارزش تماشا داره که باید ببینیمش، همین بازی های قویان. جک جینهال همیشه خوب بوده، اینجا هم در نقش راستی خوب، فوق‌العاده است. اما پیتر سارسگارد نقش تامی مولتو رو اعجاب آور بازی کرده. یک بدمن، یک سایکو به تمام معنا، کسی که پر از گره های شخصیتی، پر از عقده های روانیه و خیلی خوب تونسته این نقش رو از آب در بیاره. و یک دیگه از اون چیزایی که تو سریال خیلی منو به خودش جذب کرد، مسئله تغییر جایگاه راستیه. کسی که سالهاست در مقام دادستان فعالیت داره، چیزهایی رو باید علیه کسی دیگه اثبات بکنه و حالا خودش جایگاه شیفت پیدا کرده، اومده اونور ماجرا و از همون اول روی این قضیه تاکید میشه که من بارها این عبارات رو خوندم ولی فکر نمی‌کردم انقدر بیرحمانه، انقدر زیادی باشن. حالا که خودش تو اون جایگاه قرار گرفته، احساس میکنه که این عبارات حقوقی خیلی خشکن، خیلی بیروحن، یه جورایی بیرحمانن. یکی دیگه از اون جاهایی که سریال تغییرش داده، مسئله مدافع راستیه که حالا این وکیل مدافع میشه رفیق صمیمی راستی که به نوعی رئیسش هم هست، کسی که راستی توی جناح اونه توی رقابت انتخاباتی که دارن و بعد از اینکه رقیبش انتخاب میشه، اینها هر دو از پرونده کنار میرن و همین زمینه رو برای تامی مولتو فراهم میکنه که بتونه عقده‌های قبلی رو سر راستی خالی بکنه. اما از همینجا میخوام وارد نقاط ضعف این سریال بشم که عموماً از همون تغییراتی ناشی میشه که توی رمان داده. مثلا همین رفاقتی که ازش صحبت کردم توی سریال خیلی پرداخت خوبی نداره. یعنی ری تا قسمت آخر به راستی مشکوکه که شاید اون قتل رو انجام داده و یک چیزهایی هم اتفاق میفته. مثلا اون سکته‌ای که میزنه معلوم نیستش که توی داستان چه کار کردی داره و قرار این وقفه چه چیزی توی پرونده ایجاد بکنه و بازگشتش چه کمکی میکنه. در نهایت هم هم راستی خودش دفاعی آخر رو انجام میده و بازگشت ری عملا خیلی کمکش نمیکنه. اصلا اینکه این آدم رفیقشه توی داستان بار واقعی خودش رو پیدا نکرده. اون چیزی که لازم داشته این رفاقت رنگی بده به درام، صورت خودش رو پیدا نکرده. یا یکی دیگه از تغییراتی که سریال توی رمان ایجاد کرده، پررنگ کردن خانواده و روابط شخصی راستی با همسرش، با رفیقش و سایر آدم هاست. این خانواده تا حدی تو پایان بندی به ضرر راستی تمام میشه. یعنی انگار سریال تصمیم گرفته که مخاطب رو شگفت زده بکنه، حتی مخاطبی که رمان رو خونده، و از همون اول با تغییراتی که میگه منتظر یه پایان دیگه باشه. در پایان رمان قاتل همسر راستیه. ما اینجا میبینیم که قاتل کس دیگه ایه و این چرخشه اصلا پرداخت خاصی برایش صورت نمیگیره و وای اون واقعا دیگه اون سکانس بعد از فاش شدن این قضیه، اینکه این آدما رو میبینیم که ری با همسرش داره گلا رو آب میده، یک روزمرگی خیلی عادی، خیلی شاد، و بعد وارد خونه راستی میشه که ما برامون سوال پیش اومده که راستی در قبال این قضیه چه واکنشی نشون میده، در حالی که اول راستی رو نمیبینیم، همسرش و بچه‌هاش دارن سر میز غذایی رو آماده میکنن، بعد دوربین میره کنار و خود راستی رو هم میبینیم. خیلی معمولیت تامی مولتو رو میبینیم که داره یک بازی فوتبال رو نگاه میکنه و میخوام بگم همه چیز شارپه، همه چیز رنگ و جلای خاصی داره و حداقل برای من واضح نبود این چجور پایان بندیه. میخوام بگم که
خیلی واضح نیست اون سکانسه و این تغییرات به نظرم به ضرر سریال تموم شده. من خودم این چند ساعتی رو که برای این سریال گذاشتم اتلاف وقت نمیدونم. مجموعی از بازی‌های خوبه، بازی‌های خیره کننده، داستانش تا پایان قدرت خودش رو حفظ میکنه، کشش درام قویه، پایان بندی ولی ضربه شدیدی میزنه بهش. The whole truth and nothing but the truth, so help you God.